توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه آموزش این کیف کریستالی رو ببینیم که یک بدنه خیلی خاص داره همینجور که میبینین و بچه‌ها من این سایز مینیه که گوشی اینا توش جا نمیشه، ولی خب طبق آموزشی که بهتون دادم میتونین سایزشون واسه خودتون تغییر بدین. و اینکه بچه‌ها اگه از این آموزش لذت بردین لطفاً ویدیو رو لایک کنین، کامنت بذارین، بهم انرژی بدین که منم با انرژی بیشتری ویدیو بیشتری واسهتون بذارم. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف من تقریبا از 300 گرم مهره پلاستیکی سایز 10 نوع تراشه استفاده کردم، همچنین تقریبا از 30 متر نخ ماهیگیری شماره 7 و یک عدد نخچین. برای شروع تقریبا 2 متر نختون رو جدا کنیم بچه ها. 4 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نختون. به این شکل چهارمی و یا همون آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین به این شکل. حالا سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد همین مهره کنین، همسر کنین و محکم بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. حالا برای ادامه وارد یک روتین میشیم به این شکل که بچه ها 3 تا دونه مهره بیارین. خب بعد یکیش رو بندازین داخل این سرنخ، یکیش رو داخل اون سرنخ. به این شکل. حالا سومی رو بیارین بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافین، به صورت مخالف واردش کنین، همسر و بعد محکم بکشین. به این شکل دومین خونمون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. حالا روتین همین خونه آخر رو هی تکرار میکنین. یعنی چی؟ یعنی اینکه 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیش رو میندازین داخل این سرنخ، یکیش رو داخل اون سرنخ و با سومی میبافین. به این شکل سومین خونه هم تشکیل شد. حالا بچه ها این ردیف اول رو الان داریم میبافیم ما هم دیگه. ردیف اول 5 تا خونه داره، پس من یه دونه دیگه خونه میبافم با همین روتین و خونه آخر رو، خونه پنجم رو میام که با هم دیگه ببافیم. خب حالا واسه بافت خونه آخر از ردیف اول 3 تا دونه مهره میارین و این دفعه هر 3 تا رو بندازین بچه داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین. به این شکل سومی رو بیارین سرنختون، توی دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل پنجمین خونه و آخرین خونه از ردیف اولمون تشکیل شد. حالا میریم سراغ بافت ردیف دوم. واسه شروع بافت ردیف دوم 3 تا دونه مهره بیارین و بچه ها الان ببینین 2 سرنخ دارین، یه سرنخ به سمت بافت و یک سرنخ به سمت بیرون بافت. هر 3 تا رو بندازین داخل این بیرون بافتیه و ببافین.
به این شکل اولین خونه از ردیف دوممون هم تشکیل شد. به این شکل ببینید این از اولین خونه. حالا میریم سراغ بافت خونه های بعد که واسه این کار یک روتین داریم. الان بچه ببینید 2 سرنخ داریم. یه سرنخ به سمت بافت، این نخ پایینمون میشه و نخ بالامون به سمت بیرون بافت هست. حالا واسه ادامه کار این نخ پایین رو از مهره کناریش که اینجا این مهره هست رد میکنیم محکم میکشیم به این شکل. حالا اینجا 2 تا دونه مهره میارین، هر 2 تا رو میندازین داخل این نخ بالا و میبافین. دومی رو میارین سر نخ و میبافین. محکم بکشین بچه‌ها. به این شکل دومی خونه هم از ردیف دوم به این صورت تشکیل شد. حالا واسه ادامه بافت همین روتین این خونه دوم رو تکرار میکنی. یعنی چی؟ یعنی نخ پایین از مهره کنارش رد میشه داخل نخ بالا، 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافتی میشه. به این شکل بچه‌ها اینم از خونه سوم. حالا این خونه بعدم دقیقاً با همین روتین میبافم و خونه آخر از ردیف دوم رو با هم دیگه تکمیل میکنیم. خب رسیدیم به خونه آخر بچه‌ها. اینجا در وهله اول که نخ پایین رو که مثل قبل از مهره کناریش رد کنیم. به این شکل 2 تا دونه مهره‌تون رو حالا بیارین و اینجا هر 2 تا رو بندازین داخل این نخ پایین و ببافین. به این شکل اینم از اتمام ردیف دوم و الان نخمون آماده است که ردیف بعدی و ردیف سوم رو ببافیم. بچه روتین این ردیف دوم شروعش پایانش ردیف‌های وسط رو در نظر داشته باشین. همین روتین رو باید تکرار کنین و هی ردیف روی ردیف ببافین. این کار ارتفاع کیفتون رو تعیین میکنه. هر چقدر میخواین ادامه بدین. من چند ثانیه دیگه میام که بهتون بگم که چقدر و به چه شکل و همه اینا ادامه بدین و بافت رو تکمیل کنین. خیلی خوب بچه‌ها ببینین من این ارتفاع کارم رو تا 7 تا ردیف رفتم. همونجوری که میبینین 1 2 3 4 5 6 7. شما هر چقدر که میخواین کیفتون ارتفاع داشته باشه این رو ارتفاع بدین. خیلی خوب. حالا واسه ادامه بچه‌ها دوباره یه مقدار نخ بیارین و بافتتون رو همین شکلی جلوی خودتون قرار بدین. این قسمت ارتفاع و اون قسمت ردیف اول که 5 تا خونه بود. خب حالا در ادامه میخوایم چیکار کنیم؟ ببینین این خونه اول از ردیف اول از سمت راست اینجا نختون رو واردش کنیم. من این وریش کنم کار رو.
حالا اینجا میخوایم یک ردیف ببافیم. واسه یه خونه اولش بچه 2 تا دونه مهره بردارین و هر 2 تا رو بندازین داخل این نخی که به سمت بیرون بافت هست و ببافین. به این شکل بچه ها اولین خونه از این ردیفمون که یه خونه 3 تایی هست همینجور که میبینین تشکیل شد. خونه های بعد رو هم با همون روتینه که خونه های وسط رو میبافتیم. نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. به این شکل. اینم از خونه دوم که خونه 4 تاییه. حالا همین روتین رو ادامه بدیم تا انتها ردیف رو تکمیل کنیم. خیلی خوب. حالا به این شکل این ردیف تکمیل شد. نگاه کنین این خونه ابتداییشه که 3 تایی بود و اینم خونه انتهاییش. حالا شروع میکنین ردیف بعد رو 3 تا دونه مهره میندازین داخل این سرنخ و این ردیف هم شروع میکنیم به بافت. من چند ثانیه دیگه میام بهتون میگم که بچه ها چجوری ادامه بدین. یه چند ثانیه صبر کنین. خیلی خوب بچه ها ببینیم من بافت این ردیف بعدیه رو همینجور ادامه دادم تا برسیم به خونه یکی مونده به آخر. اینجا میشه خونه آخر از این ردیفمون. نخ پایین رو که رد کنین از مهره کناریش در وهله اول. اینجا یه دونه مهره بیارین بندازین داخل یه سرنختون و ببافین. به این شکل خونه آخر از ردیف دوممون از این قسمت که یک خونه 3 تایی هست به این صورت تشکیل شد. حالا اینجا باید نخ رو رد کنین و بچه ها ببینین این شکل بافت رو جلوی خودتون قرار بدین دقیقا به همین شکلی که هست. این 2 تا خونه 3 تایی و بافت رو به این شکل. این همون 5 تا خونه ردیف اول. حالا دقیقا هر کاری که این سمت کردیم این رو در 2 ردیف رو بافتیم، این سمت چپ کار رو هم همین کار انجام میدیم. ما از سمت راست شروع کردیم، حالا این سمت چپ این خونه اول نختون رو بندازین داخل این مهره و دقیقا همین کار رو که این سمت کردیم اون سمت هم انجام بدین و بعد بیاین که با هم ادامه بدیم. خیلی خب بچه‌ها من بافت رو ادامه دادم، اون سمت رو هم بافتم. همینجور که میبینین الان بافت من به این شکل. ببینین این 1 2 3 4 5 این اون ردیف اولیه است و بعد سمت راستش این 2 ردیف رو بافتیم که خونه‌های اولشون همونجوری که می‌بینین 3 تایین و اون سمت رو هم دقیقاً به همین شکل 2 تا ردیف دیگه اضافه کردیم که خونه‌های ابتدایی خونه‌های 3 تایی هستن. حالا واسه ادامه بچه‌ها دوباره یه مقدار نخ جدا کنین و بافتتون رو همین شکل جلوی خودتون قرار بدین و ما قراره روی این قسمت این دور تا دور بافت انجام بدیم. بجز این قسمت این دور تا دور رو میخوایم دورگیری کنیم به اصطلاح. حالا من از این ور شروع میکنم، نخم رو میندازم داخل این مهره و حالا اینجا میخوام شروع کنم ردیف دورگیریم رو. 3 تا دونه مهره برمیدارم میندازم داخل این سرنخم که به سمت بیرون بافتم هست و میبافم. به این شکل اولین خونه از این ردیف دورگیریمون تشکیل شد. حالا در ادامه بچه ها همون روتین خونه های وسط رو میریم. نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنین و با 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا میبافیم.
به این شکل نم از دومی خونه. حالا همین روتین رو ادامه بدین. من انجام میدم، میام اینجا که خونه‌های ستایی داره من بهتون بگم که دقیقاً چیکار کنین. همونا، ولی خب حالا نشونتونم بدم. خیلی خب بچه‌ها، میبینین من الان رسیدم به این موقعیت. اینجا بعد نخ پایینم و مهره کناریش رد کنم که اینجا میشه این مهره از این خونه ستایی. هیچ فرقی نداره، دقیقا میشه مهره کناریش این مهره که یکی از مهرهای این خونه ستایی. رد کنین و بعد با 2 تا دونه مهرتون بافت این خونه رو هم تکمیل کنین. به این شکل میبینین اینجا یکم بافتتون جمع میشه از گوشه. حالا دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش که میشه این یه مهره، این یکی مهره از اون یکی خونه ستایی. میبینین بذارین اینجا. به این شکل بچه‌ها. و حالا همین روند رو ادامه میدین. نخ پای مهره کناری با 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا میبافین. همین شکلی دورگیری میکنین تا برسین به این قسمت. اینجا رو ببافین، نختون رو رد کنین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه‌ها، من همین شکلی بافتم. همینجوری که میبینین الان یه همچین حالتی پیدا کرده، بافتمون جمع شده و به این شکل. حالا واسه ادامه دوباره یه مقدار نخ بیارین و بچه‌ها ببینین این اون ردیف دورگیریه. میبینین شما باید بیاین این اولین خونش رو در نظر بگیرین. اینجا این مهرش، نختون رو بیاین رد کنین به این شکل. حالا اینجا شروع کنین به بافت یک ردیف دیگه. الان داخل این سر نخ 3 تا دونه مهره بندازین و ببافین. به این شکل خونه اول تشکیل شد. حالا خونه های بعد رو به همین روتین خونه های وسط میریم. نخ پایین از مهره کناریش که ببینید این اون ردیف دورگیری است، ما همش نخ پایین رو از این مهره های این پایین رد میکنیم. به این شکل و بعد با 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا میبافیم. به این شکل. حالا همین روتین رو ادامه میدیم. نخ پایین از مهرهای کنارشون رد میشه و با 2 تا دونه مهره بافت میشه. همین روتین رو ادامه بدین. بهتون گفتم مهرهای کنار کدوم مهران؟ این اون ردیف دورگیری است.
مهره‌های پایین میشه این مهره‌های پایین این خونه‌های این ردیف دورگیری. همین شکلی ادامه بدین تا برسین دوباره به این قسمت. همین شکلی روند رو ادامه بدین تا این ردیف هم تکمیل بشه. بچه اگه دقت کنین الان میبینی با همین دوتا خونه‌ای که تشکیل دادیم این میشه یه جورایی قرینه همون ردیف دورگیریه، فقط این سمته.